سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو جدید. تو این ویدیو میخوام در مورد تنظیمات ویلچر باهاتون صحبت بکنم. افرادی که از ویلچر استفاده میکنن خیلی مهمه که اطلاعاتشون کامل و جامع باشه در مورد تنظیماتی که مربوط به ویلچرشون میشه، چون ما هر روز با ویلچر سر و کار داریم و یه جورایی این ویلچر حکم پاهای ما رو داره. پس این خیلی مهمه که بدونیم دقیقاً تو چه تنظیماتی باید اونا رو قرار بدیم و به واسطه اون اسپاسم کمتر و حس بهتری از نشستن روی ویلچر داشته باشیم. حالا من میخوام روی این ویلچر بهتون سایزها رو دقیقاً توضیح بدم که خودتون شما از این دستگیره ها نذارید برای خودتون، چون این دستگیره ها باعث میشه که بعد از یه مدتی لم بدید و این کلا ستون فقرات رو خراب میکنه. پس تا جایی که امکانش هستش اینه که شما از این گلگیرایی که به این شکل هست برای چرخ ویلچر استفاده بکنید تا در واقع بالا تنتون عضلاتش بیشتر درگیر باشه و یواش یواش به تبع این بالانس و اون در واقع چجوری باید بگم اون تعادل بالا تنتون فارسی کم بلد تعادل بالا تنتون بیشتر میشه به واسطه این. یعنی من کسایی رو میبینم که با اینکه حتی مثلا آسیب نخاعی گردنی دارن و دستاشون هم خیلی عضلات قوی نداره، از این ویلچر استفاده میکنن. یعنی باعث میشه که به چالش کشیده بشه بالا تنه و عضلات بیشتری درگیر بشن و خیلی شرایط بهتر بشه برای پروسه بهبود و درمان. من خودم خیلی ساله که از برند کوشال استفاده کردم، ولی چند سال اخیر از این برند کویکی استفاده کردم. با توجه به شرایط جسمانی خود من، برند کوشال کلاً ویلچر بهتری بوده و حس بهتری داشتم نسبت بهش. یعنی هم که صافتر نشستم روش و اسپاسم بدنم هم، یعنی اسپاسم پاهام کمتر شده. حالا من میخوام بهتون توضیح بدم کلاً یوزرهای یا مصرف کننده های ویلچر تو چند تا کاتگوری قرار میگیرن. این دسته‌بندی ها به 4 تا دسته‌بندی تقسیم میشه. افرادی هستن که توی گروه 1 یا همون افرادی که بسکتبال مثلا با ویلچر بازی میکنن، اونا آسیبشون اصولا از منطقه T7 و T6، یعنی تقریبا سینه‌ای، چون آسیب نخاعی خود منم از این ناحیه است، از قسمت T7 هستش. این افراد عضلات بالاتنه یه مقداری ضعیفتری دارن نسبت به دسته بعدی و اینکه حرکتی توی پاهاشون وجود نداره. دسته بعدی گروه 2 هستن که اینا آسیب نخاعیشون تا T12 هستش که یه مقداری در واقع آسیب از منطقه سینه‌ای میاد پایینتر و اینجاها قرار میگیره تقریبا و اونا تعادل تنه بالاتری دارن. گروه 3 گروهی هستن که آسیب نخاعیشون پایینتر هست و اینا حتی میتونن یه پاشون هم حرکت بدن. و گروه 4 اونایی هستن که بعد از بازتوانی میتونن به سختی با حالا یه عصای یه واکری راه برن. پس یه کسی که از ناحیه T7 حالا تصور بکنیم میخواد ویلچرش رو تنظیم بکنه، که حالا فکر کنید شرایط جسمانی من، تنظیمات برای ویلچر میتونه این باشه که بهتون توضیح میدم. ببینید فاصله کف پایی، یعنی یا همین فوترست، باید تقریبا 5 سانتی متر باشه. البته این یه مقداری پایینتر هست ولی باید این تنظیماتش یه مقداری تغییر بکنه. من هنوز کامل این ویلچر رو ستاپ نکردم، ولی فاصله فوترست تا کف زمین باید 5 سانت باشه.
بعد که بیایم عقب‌تر، مرکز چرخ باید دقیقاً در امتداد سرشونه باشه. شما ببینید مثلا اینجایی که من الان هستم، ببینید به این شکل وقتی که صاف میشینی دقیقاً وسط سرشونه باید در امتداد این مرکز چرختون باشه. این به خاطر اینه که دقیقاً تمام وزن یا بیشتر وزن وارد بشه به قسمت مرکزی چرخ، چون اگر این وزن به سمت جلو بیاد شما از پشت احتمالی که بخواید برگردید زیاده. اگرم این وزن به سمت عقب باشه، یعنی شما باید اینجوری به این شکل پوش بزنید، این باعث میشه که پوش زدن توی طولانی مدت براتون خیلی سخت تر بشه و خیلی کلا استفاده از ویلچر رو براتون سخت میکنه. توی ویلچر یه اصطلاحی هستش به اسم اسکویز که من توی کلمات فارسی واژه خاصی رو پیدا نکردم براش، ولی میتونم بهتون توضیح بدم که دقیقاً چجوریه. اسکویز به این قسمت ویلچر میگن، یعنی شما تصور بکنید که این میشه اسکویز، یعنی اگر از اینجا کفی ویلچر به سمت بالا بیاد، یعنی تصور بکنید که زانوهای من بالاتر از لگنم قرار بگیره. این زاویه خیلی مهمه که زاویه دقیقی برای بدن شما باشه، چون اگر خیلی زانو بالاتر از حد قرار بگیره باعث میشه که فشار روی عضلات در واقع باسن و لگن بیشتر بشه و اون استخونی که توی قسمت لگن هست ایجاد فشار بیشتری بکنه روی ویلچر و خدا نکرده آسیب در واقع پوستی یا همون زخم بستر شما بشید. پس زاویه اون خیلی مهمه. ببینید این زاویه‌ای که من دارم الان این بهترین زاویه است میشه گفت، یعنی اسکویزی که من استفاده میکنم از اون زاویه، این زاویه بهترین حالته که تقریبا پا توی 90 درجه قرار میگیره. همینطور مچ پام باید توی 90 درجه باشه و به حالت بالاتنم که یا از همون لگنم بخوایم در نظر بگیریم دقیقاً 3 تا زاویه 90 درجه، یه 90 درجه توی مچ، یه 90 درجه توی زانو و یه 90 درجه توی لگن قرار میگیره. یه مفهوم دیگه ای هستش به اسم دامپت که اون اگر تصور بکنید پشتی ویلچر به سمت عقب میره، یعنی فکر کنید این که الان صافه این کامل بیاد عقب، که اونم خیلی مهمه که پشتی ویلچر خیلی به سمت عقب نباشه، چون باعث میشه که شما از پشت برگردید و توی طولانی مدت کلا یه جورایی قوز بکنید، چون پشتی ویلچر به سمت عقبه و اگر مثلا بخوام اینجوری بهتون توضیح بدم، شما تصور بکنید که پشتی ویلچر من عقب باشه، من اینجوری باید بشینم و این اصلا خوب نیست. پس پشتی ویلچر باید حتما توی حالت صاف باشه که من صاف بشینم روی ویلچر، توی طولانی مدت هم اسپاسم کمتری و خستگی کمتری رو متحمل بشه بدنم. این قسمتی که حالت گلگیر هست اون خیلی ستاپ خاصی نداره، فقط باید زیر دستتون راحت باشه وقتی که پوشاپ میکنید، خیلی نه بالا باشه نه خیلی پایین که به لاستیک گیر بکنه. و پهنای در واقع ویلچر موضوع خیلی مهمیه که بخواید انتخاب بکنید ویلچر درست و برای خودتون با توجه به شرایط بدنی که دارید. ببینید این پهنا مثلا برای من الان تقریبا 1 انگشت از کنار لگن میتونه فاصله باشه تا این حالت گلگیر چرخ، این ورم که به همین شکل. و بهترین حالت اینه که خیلی پهن نباشه خیلی هم تنگ نباشه، چون اگر پهن باشه کلا تعادل خیلی خوبی ندارید، اگر هم خیلی تنگ باشه باعث میشه که از کنارا فشار بیاد به لگن و احتمال آسیب در واقع پوستی یا همون زخم بستر براتون ایجاد بشه.
مورد دیگه فاصله پا تا کفی ویلچری که روش نشستید. ببینید این فاصله رو اگر بیاید از جلو، دوربین بیاد از جلو نشون بده، این فاصله تقریبا همون 3 انگشت باید باشه، بین تقریبا 3 سانت و نیم تا 5 سانت اوکیه. ببینید فاصله پای من تقریبا تا این قسمتش، امیدوارم تو دوربین کامل مشخص باشه. اینم پس 3 تا 5 سانت شد. مورد دیگه هم که هستش و خیلی مسئله مهمیه، پشتی ویلچر، یعنی ارتفاع ویلچر خیلی نباید بالا باشه و خیلی هم نباید پایین باشه، چون اگر خیلی پایین باشه تعادل زیادی نخواهید داشت با توجه به سطح آسیب نخاعی که دارید و این باعث میشه که ستون فقراتتون کج بشه. اگرم خیلی بالا باشه باعث میشه که وقتی که شما پوش میزنید، یعنی چرخ رو به سمت جلو هدایت میکنید، این داخل دستتون بخوره به این پشت ویلچر و خوب نیست. فاصله استاندارد فاصله ایه که از پشت اگر در نظر بگیرید تقریبا 2 سانت، میبینید عضله کتف من، یعنی این کتف من پایین ترین قسمتش تا این سطح ویلچر تقریبا 2 سانت تا 3 سانت باید فاصله باشه. پس یعنی اینم خیلی نباید بیاد بالا، خیلی هم پایین نباید باشه. و مورد دیگه هم که بخوام بهتون در مورد ویلچر بگم، زاویه چرخه. زاویه اگر خیلی زیاد باشه باعث میشه که توی طولانی مدت لاستیکتون فرسایش خیلی بیشتری و استهلاک خیلی بیشتری داشته باشه. استاندارد زاویه 3 درجه است که یعنی خیلی، یعنی ببینید این الان 90 درجه یعنی دقیق صاف 2 تا چرخ، ولی 3 درجه باید این 2 تا چرخ از هم در واقع زاویه داشته باشن که شما حالت ویلچرتون خیلی راحت توی چرخش ها راحت باشه. ریسپانسیبیلیتی ویلچر رو میبره بالا. الان کلمش توی ذهنم نیستش، کلمه فارسیش، ولی 3 درجه زاویهش بیشتر نباید باشه، کمتر هم اگر باشه باعث میشه که سخت‌تر با ویلچر شما فعالیت داشته باشید یا ویلچر اصطلاحاً کمتر اکتیو باشه. و مورد دیگه هم که چی به ذهنم میرسه که بخوام بهتون بگم و خیلی هم مهم باشه، چیز خاص دیگه ای نیستش. فکر میکنم همه چیزها رو بهتون گفتم و اینکه امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. فکر میکنم همه چی رو تقریبا بهتون گفتم دیگه، اوکیه. یعنی این ستاپی که بهتون توضیح دادم اگر روی ویلچرتون داشته باشید، این دیگه بهترین و آپدیت ترین حالت ممکنه که بخواید استفاده بکنید با این تنظیمات از ویلچرتون تا توی فعالیت‌های روزانه‌تون مشکلی نداشته باشید و با کمترین اسپاسم و کمترین خستگی توی طولانی مدت که روی ویلچر میشینید بتونید تجربه بکنید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. من سعی کردم که تمام اطلاعاتی رو که در مورد تنظیمات ویلچر داشتم و باهاتون به اشتراک بذارم. اگر فکر میکنید این ویدیو مناسب بود، مطالبی که توش گفتم، حتما برای دوستاتون که از ویلچر استفاده میکنن یا خصوصا آسیب نخاعی دارن ارسال بکنید و اگرم ویدیوی منو لایک بکنید یا یک کامنتی برام بذارید و همینطور کانال رو اگر سابسکرایب نکردید اون دکمه سابسکرایب رو بزنید و از کانال من و فعالیت‌های در واقع یوتیوبی من حمایت بکنید، ممنونتون میشم. همیشه تنتون سالم باشه. تا ویدیوی دیگه.